میگم که کاش که اسم امسال بشه سال زندگی، سال به آرزو رسیدن، نه فقط دوندگی. سلامتی و دلخوشی کنار خانوادم، صدای بارون باشه، نعمت بریزه از آسمون، زندونیا رها بشن، مریض خونه خالی بشه، سفره ها پر باشه و وضع اقتصاد عالی بشه. یه سال خوب یعنی من و تو دیگه دشمن نباشیم، کنار هم ما باشیم و دیگه تو و من نباشیم. یه سال خوب یعنی صدای جینگ و جینگ ساز بیاد، عروسی و ساز و دهل، 40 تا شتر جهاز بیاد. هیچکی واسه یه لقمه نون تو سطل آشغال نباشه. سال جدید توی دلا حسرت پارسال نباشه. آخر سالش که رسید بگیم که تکرار بشه کاش. شکر خدا رو بشنویم توی تموم لحظه.